حيرة من أمري، فهنا علم وهنا نور وهنا منبع كل الفكر. نهر من فقه يتجلى بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر. بسؤالك يا أهل الذكر، بسؤالي جئت لكي أدري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. با یاد و نام الله متعال برنامه امروز را آغاز می کنیم. عرض سلام و خسته نباشید داریم خدمت یکایک شما بینندگان عزیز. در خدمت شما هستیم با برنامه پرسش و پاسخ، برنامه‌ای که متعلق به خود شما عزیزان است. سوالای شهریتون را میگیریم و در این برنامه به آن پاسخ میدهیم. در این قسمت در خدمت کارشناس محترم برنامه جناب دکتر احسان الله مبارز هستیم که خدمت ایشان نیز عرض سلام و خسته نباشید داریم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، طبق روال معمول از سوالهای SMS که فرستادین برنامه را آغاز میکنیم و همونطور هم که میدونید ما از چندین راه، از طریق SMS، از طریق تماس تلفنی و از طریق ایمیلی که میفرستیم به آدرس برنامه سوالهای شهریتون رو دریافت میکنیم و به آن پاسخ میدهیم. و باز هم از سوالهایی که از طریق SMS فرستادین برنامه را آغاز میکنیم. جناب دکتر بیننده پرسیدن که اگر ناخن دست و پا را در خانه بگیریم آیا گناه دارد یا نه؟ نه خیر، اشکال ندارد. درست. اگر غذای شب را برای ظهر بذاریم یا برای شب بعدی چه حکمی دارد؟ در صورتی که کدام اشکالی از لحاظ صحی به او پیش نیاد، صحی نگهداری شود، اشکال ندارد. اما اینکه فاسد شود و از لحاظ صحی مضر تمام شود، در اون صورت نادرست هست. در غیر او هیچ اشکال شرعاً وجود ندارد. درست. جزاکم الله خیر. بیان پرسیدن کلاه گذاشتن بر سر در نماز چه حکمی دارد؟ بهتر است و هر دو جایز است، هیچ اشکالی نداره که در نماز کلاه بگذاره یا اینکه بدون کلاه نماز بخونه، اما بهتر است که سر پوشیده نماز بخونه. و در مجموعه احادیث یعنی آنچه که علمای امت در مجموع به طور کلی تمام مذاهب اسلامی اتفاق نظر دارند که باید حد فرضی و واجبی همان است که حدود عورت پوشانیده شود و همچنان اضافه بر او نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که باید وقتی که یک تیکه یا یک پارچه تنها پوشش انسان تنها یک پارچه بود، یعنی دو چادر نداشت که یکی را تهبند ببندد و یکی را هم بالا بگیرد. اگر تنها یک چادر داشت که هم به جای تهبند و هم به پوششی بالای خود استفاده میکرد، باید که بر گردنش قسمتی از او بوده باشد، یعنی باید بر شانه هایش او بسته باشد تا اینکه در جریان ته و بالا شدن به پرده نشود و او نافتد. یعنی برای امنیت و حفاظت عورت او و حفاظت لباسی که به حساب عورت او هست به او حساب ای گذاشته شده و در غیر از او هیچ قید دیگر اضافی نیامده. با یک بالاپوش و یک تنبان یا تهبند و یا هر نوع لباسی که عورت او را از به حساب مرد اگر بوده باشد از زانو به بالا و زن بوده باشد مجموعی بدن او بجز روی و کف دستها و پای و پشت پای او اگر پوشیده نباشد در نماز اشکالی ندارد. اما باز حکم پرده بیرون دیگری هست. درباره زنها نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که لا صلاة لحائض الا بخمار. برای زن بالغ
نماز زن بالغ درست نمی شود مگر اینکه بر سر خود چادر و سرپوش داشته باشد، یعنی آنچه که سر او را بپوشاند. لذا این حکم مخصوص زنها هست، بالای مردها این حکم لازم نیست. اما از باب خذوا زینتکم عند کل مسجد که از امر برای استحباب هست و نه برای وجوب کلی، که باید که با زیباترین لباس خود وارد نماز شود، با زیباترین لباس خود در مجالس نیایش با الله تبارک و تعالی قرار بگیره. این حکم یعنی این امر از این بعضی ها بنابر هوا و هوس خود از این استدلال کردن به حساب وجوب، اما وجوبی در اینجا وجود ندارد، چون اگر چنین بوده باشد باید همه مردم با لباس‌های با آرایش و زیبا وارد نماز شوند. لباسی کسی که اگر زیبا نبود، بسیار فاخر و خوب نبود، باید نماز او درست نشه و این چیزی است که هیچ عقلمند، نه که هیچ عالم به این نظر نداده، بلکه هیچ عقلمند به این نظر نداده و نمیدهد. بلکه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پرسیده شدند که آیا اگر شخص یک پارچه لباس داشته باشه، تنها یک پارچه لباس داشته باشه که به اون نماز بخواند درست هست یا نه برای تمام بدن خود یک تیکه لباس داشته باشه؟ یعنی کسی که تنبان اگر نداشت، تنبان و قمیص جدا نداشت، تنها یک تیکه لباس داشت، حتما اون چیزی لباس خاصی برای سر خود نمی داشته باشه، چون این لباسی است که در مرحله سوم به این کس نگاه میکنه یا حتی در مرحله چهارم و پنجم که پایش لباس پای خودم میگیره، لباس تن خودم میگیره، لباس گرم خودم میگیره، بعد او سر متوجه موضوع سر خود میشه، چون موی سر هم خودش حفاظت میکنه از سر. پس در نبی اکرم صلی الله علیه و گفت اول کلکم ثوبان، حدیث در صحیحین است، صحیح بخاری و غیر کتاب های حدیثی و کاملا صحیح. اول کلکم ثوبان، آیا هر یکی از شما دو پارچه لباس دارد؟ یعنی صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دو قطعه لباس که یکی را تهبند ازار و تهبند بپوشند و یکی دیگری را چادر از بالا قسمی که حجاج در حج میپوشند، به این در این حد نداشتند. چی رسد به این که این تعنتی که بعضی ها فرض و واجبی که از خود تراشیدند این بالا از اونها الزامی بوده باشد. پس نبی اکرم صلی الله علیه و وقتی که تنها هر یک همه شما توان نداره که دو لباس داشته باشه، پس چی مجال این پرسش است که ما با یک لباس میتونیم نماز بخونیم یا با یک تیکه یک پارچه تنها که بدن خدا بپوشانیم باید که نماز میخوانیم یا نه؟ میتوانیم بخونیم یا نه؟ که نبی اکرم صلی الله علیه و جواز او را صادر کردن، ولی از بعضی حالات او بعضی حالات را استثناء کردن که باید که در اون حالات ها خطر در هنگام رکوع یا در هنگام سجده خطر برهنه شدن و پدیدار شدن شرم عورت بود. از این جهت اون حالات ها را استثناء قرار دادن که در کتاب های در صحیح بخاری و غیره کتاب ها در بخش نماز و احکام قبل از نماز که هست لباس در نماز با تفصیل بیان شده و میتوانم که عزیزان از اونجا یا از ترجمه فارسی صحیح بخاری چی مختصری او و چی ترجمه کامل صحیح بخاری که در اینترنت قرار داره احادیث موضوع راجع به این مسئله را مطالعه کنند و به اونها برسند. درست. جزاکم الله خیر. سپاسگزاریم از شما. بیننده بعدی سوالشون در مورد یک مسئله از به عنوان اسقاط که گفتن که آیا اسقاط در روز دفن مرده چه حکمی دارد؟ بدعت و ناروا است. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، صحابه کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمه دین بعد تماما و قرون مفضله تمامشان در هیچ یکی از اونها این رواج وجود نداشت و در اصل هیچگاه چند روپیه، چند پیسه، چند درهم و دینار یا چیزی از اجناس مسقط همه گناه ها و
اشتباهات شخص نمیشه و چیزی که حتی خودی او در او دسته نداره. و لیس للانسان الا ما سعی. هر شخص برای او چیزی برش میرسه که خودش در انجام او دستی داشته باشد، چی مباشر و چی وسیله برای انجام او بوده باشد، چون صدقه و غیره که اولاد او انجام میدهند. و مسئله دومی که در اینجا نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حدیث در مسند احمد و صحیح سنن ابن ماجه با سند صحیح هست و تمام مذاهب اربعه و از اونها قبل امیرالمومنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه همه از اینها فتوایشان مطابق به این هست که میگه که جریر بن عبدالله بجلی رضی الله تعالی عنه میگه که ما جمع شدی عمومی مردم در روز میت و آماده ساختن طعام از جانب میت برای مردم، طعام همگانی برای مردم را چیزی از نوحسرایی به شمار می آوردیم و نبی اکرم صلی الله علیه و سلم بر نوحسرایی لعنت فرستادن. اگرچه در اسقاط این موضوع نیست ولی در ترتیبات بعدی که بعد از اسقاط هست، کسانی که بدعت اسقاط را رواج دادن اونها بدعت خانه حلال و نانهای روزی سه و نانهای حتی چیزی به نام قبر کندن هست که نان به حساب تهیه قبر و این چیزها هست. تمام از اینها از بدعاتی هست که برخلاف اسلام و ممنوع. باید در این روزها مردم چیزی تدارک ببینن برای مصیبت زدگان و همدردی کنن، نه اینکه اونها را به مصیبت دیگری باندازن. لذا کسی که یعنی نوحه‌خوانی را نبی اکرم صلی الله علیه و سلم لعنت فرستادن و این جزئی از او به شمار می روه. و نقطه سومی که در اینجا هست نقطه نحوه توزیع همین اسقاط و این شرات دیگری که خیرات نام نهادن اونها را، چون هر چی برخلاف شریعت بود شر هست نه خیر. اینها را نحوه توزیعش برخلاف کاملا برخلاف توزیع صدقه در اسلام هست که در اسلام صدقه مخصوص افراد محدودی هست که در قرآن کریم بیان شده. فقرا، مساکین، کسانی که به اسلام اونها را میخواهند که جذب بکنن، کسانی که در اسیر هستن، اسارت دشمنان از بند اونها را میخواهند رها بکنن و امثال برای در راه الله تبارک و تعالی در تهیه و تدارک ترتیبی هر آنچه که در راه الله تبارک و تعالی به شمار میرسه، از مسجد، از مدرسه، از جهاد در راه الله تبارک و تعالی، سنگرداران جهاد و غیره، بر تمام از اینها مستحقین این زکات هستند. و نبی اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماد که لیس لغنی ولا ذی، برای غنی انسان توانمند و برای کسی که صاحب جسم و توانمندی قوی باشد که میتواند کار کند و لقمه عیش خود و زندگانی معزز خود به دست بیاره، برای از اونها از صدقه هیچ سهمی نیست. برخلاف در این رواج‌های بدعتی که در قرن‌های خیلی متأخر اینها از گرسنگی که در محیط بنابر جهل و عدم حرمت گذاری به علما، از گرسنگی بعضی علما برای خود این بدعات را ایجاد کردن. بهش ملاها گفته علما دیگه، بعضی ملاها میتونیم علم بگویم چون اهل علم دین دیگه بودن، اما میدانستگی های همون وقت اونها بودن. درست. چون جهل انتشار عام پیدا کرده بود، اونها بودن و اونها گرسنه بودن دیگه، چاره ای نداشتن مگر اینکه راه برای لقمه عیش خود بتراشند. لذا به این و آن بدعت تراشی ها و خرافت بافی های روی آوردن که در او جامعه تصوف رواج پیدا کرد، این بدعات رواج پیدا کرد، قبر پرستی و مزار پرستی و این چیزهای دیگری رواج پیدا کرد. البته جامعه تصوف که گفتم هدف من تصوف خرافی هست که از نه تنها زهد و خداپرستی و تقواداری که در اسلام وجود داره و بزرگان صدر اسلام از بزرگترین پیشتازان او بودند و رسول الله صلی الله علیه و سلم با تقواترین و پرهیزگارترین و صحابه کرام به دنبال او در بشریت به شمار می رفتند.
اونها نه، بلکه کسانی که بدعات زیادی را به نام دین و به نام تصوف وارد جامعه ساختن و از اون گذشته به قبر پرستی و پیر پرستی و مزار پرستی و سنگ و چوب پرستی مردم کشاندن. خب پس این در این بدعات اینها عموما صدقاتی که توزیع می شود انسان های سرمایه دار از او بیشتر بهره میبرند، قدرتمندها و زورمندان بیشتر از او برایشان چیزی حاصل می شود. اشراف و مردم های طبقه بالا چی از ملاها بوده باشد، این ملاهای خرافی بوده باشد، چی از یعنی اشراف عام بوده باشند، خان و بزرگ قبیله و غیره، مردم های سرشناس، اونها بهره بیشتری دارند و در نهایت اگر چیزی باقی ماند و گاهی هم چیزی باقی نمیماند از اونها، چیزی اگر باقی ماند پس انداز دیگر از یتیم و مسکین و فقیری که اصل مستحق این صدقه است به اونها داده می شود و این کاملا برخلاف روح اسلام هست از آغازش تا به انتهایش و برخلاف تمام مقررات اسلامی. الله تبارک تعالی با ما و شما همه توفیق و هدایت کامل نصیب کند. آمین. جزاکم الله خیر. در اینجا از اتاق فرمانم خواهش میکنم که شما تماس بینندگان عزیز را زیر نویس بکنن و بینندگان لطف بکنید که سوالاتون رو مختصر داشته باشین و گوشی که تماس گرفتین و صدا وصل شد بلافاصله صحبتتون رو ادامه بدین و منتظر نباشین که صداتون از تلویزیون پخش بشه. بیننده بعدی پرسیدن اگر روزه قضایی بگیریم آیا باید نماز تراویح هم بخوانیم یا نه؟ نه خیر، با روزه نه در قضایی و نه در روزه رمضان نماز تراویح شرط روزه صحت روزه نیست، بلکه نماز تراویح عبادت مستقل هست، همون ادامه نماز تهجد پورا سال هست که در رمضان با رسول الله صلی الله علیه و صحابه کرام با اعتنای بیشتری ادا می‌کردند و چنین نبود که اونها در پورا سال نماز شب خود را ادا نکنند، در پورا سال نماز شب می‌خواندند. در رمضان به صورت خاصه و با توجه اهتمام خاصتر این را ادا می‌کردند. پس اون عبادت مستقل هست، چی در رمضان و چی در غیر رمضان ربط با روزه با شخص روزه ندار. روزه به ذات خودش عبادت مستقل است و هیچ تراویح برای از او خوانده نشود هم روزه درست می شود و تراویح کسی که میخوانه با ثواب خاص تراویح به خود کسب میکنه و اون حکم جدایی خود داره و در عموما بعد از اینکه اهل بدعت و اهل خرافه که خود در جامعه اهل اسلام زدن اونها با تراویح و با عبادت رمضان در اینجا بنابر اینکه جماعتی استمرار جماعتی از زمان عمر رضی الله تعالی عنه آغاز شد، اصلی در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم بود و در زمان دیگرها هم از زمان عمر رضی الله تعالی عنه استمرار جماعتی از و منظم بودن جماعتی از آغاز شد. بنابر دشمنیشان با سران اسلام و با اسلام اینجا عقدمندانه برخلاف این موقف گرفتن، لذا ائمه اهل اسلام پذیرفتن نماز تراویح ها یکی از جمله شعارهای اهل سنت برشمردن از قبیل علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین که هم نماز شب در رمضان که به نام تراویح یاد می شود هم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، هم طوری انفرادی و هم طوری با جماعت و در عین حال سنت امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه است در تنظیم جماعتی و جمع افراد بالا یک امام که پیش از او با امام های متعددی می‌خواندند در داخل یک مسجد. پس و خود امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه در نماز جماعتی عمومی شرکت نمی‌کردند، بلکه در خانه خود نماز تراویح را فردی در آخر شب قسمت آخر شب می‌خواندند و این هم بیانگر این هست که یعنی فرد با هر دو شیوه ادا کرد میشه، اما اینکه ما در این زمان بیشتر کوتاهی میکنیم و جماعت عمومی یکی از انگیزه های استمرار ما در عبادت هست، ما باید که او را
نگذاریم. و این موضوع دیگر اگر به عنوان وسوسه برای ما طرح می شود و پیش می شود که از وسواس می بوده باشد، ما ایره کنار بگذاریم تا اینکه از عبادت طور کلی نمانیم. یعنی بعضی اوقات برای انسان وسوسه پیش می شود، چیز میگه که اصل است که نماز تهجد در قسمت صبح خوانده شود و لازمی نیست که در قسمت اول شب با جماعت باید بخوانیم، فرض نیست، لازمی نیست، پس میتونیم در اونجا بخوانیم. لذا در قسمت اخیر شب میخوانیم، پس نه در اول میخوانیم نه در اخیر. ایره یک روزانه ایره شیطان یک وسوسه برای از او پیش میکنه تا اینکه با تحت ذریعه متابعت سنت او را از کامل سنت اولا و خلاف اولاش از هردیش بیرون بسازه. جزاکم الله خیر، خسته نباشین. بیننده بعدی گفتن که وقتی که وضو میگیرند بعد از یک لحظه فکر میکنن که قطره از ادرار از او خارج شده است، باید در این حالت که بعد از وضو هم بوده چیکار کنن؟ این برمیگرده به دو حالت که آیا این وسوسه است که به او پیش شده یا اینکه امر واقعی هست. بله. اگر شخص وسوسه‌ای بوده باشد و این وسوسه بوده باشد برایش، پس به وسوسه هیچ اعتبار قائل نمیشه و در همان وضوی خود را وضوی ثابت و مستمر میداند. اگر حالت واقعی بوده باشد که بدور از وسوسه هایی که همیشه برش پیش می شود بدور از او بوده باشد، در این صورت جای اون را میشوید و مجددا استنجا میگیرد و وضوی مجدد میکنند. نه تنها دستوری خود نمیشوید بلکه از نو استنجا کرده استنجا میکند و جای اون از لباس چیزی که آلوده شده او را میشوید و همچنان وضوی خدا از نو مجددا وضو میگیرد. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که روی صندلی میشینند و نماز میخوانند چون جراحی قلب کرده است، آیا نمازشون درست است یا نه؟ در صورتی که هر رکن در نماز و همچنان هر واجب در نماز به عذر عدم استطاعت ساقط می شود، یعنی در صورتی که اونها توان ایستاد شدن ندارند قیام از اونها ساقط می شود و در حدودی که می توانند به همون حدود انجام میدن. اگر توانی رکوع نداشت در حدی که او را به رکوع نزدیک می سازد یا حتی هیچ توانی نداشت به اشاره ادا می کند. توانی سجده نداشت، همون رکنی که توانی او را نداشت از او ساقط می شود. اما اگر توان داشت بدون مشکلات شدید، یعنی حتی احیانا بعضی ها توان می داشته باشند ولی نهایت درست مشکل برایشان پیش می شود، در اون صورت شریعت هم با این تکلف زیاد وادار نمی سازد، بلکه بدون مشکلات شدید با تکلیف اندک با زحمت اندک برای او ممکن بوده باشد و متسبب یا که باعث اضافه شدن ازدیاد مرض برای از او نشود، در اون صورت باید که تا حد توان خود ادا کند. اما اگر از توانش بیرون بوده باشد یا اینکه باعث گرفتاری او به مصیبت بزرگتری میشده باشد، در اون صورت باید از او ساقط میشود و در حد توان به اندازه که میتونه اشاره میکند با اشاره با همون اندازه که میتونه با همون انداز میخواند و هر رکن و همچنان واجبی که توان او را نداشت از او ساقط میشود. درست. جزاکم الله خیر. تماس بینندگان را میگیریم. فقط بعد از بینندگان عزیز خواهش میکنم که سوالاشون را مختصر داشته باشن. اولین بیننده. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. الو سلام، خسته نباشید. سلامت باشین، در خدمت شما هستم. من میخواستم به برنامه وصل شم. بفرمایید. سوال شهریتون؟ جانم. سوال شهریتون لطفاً. صداتون وصله. از طریق گوشی تلفن صحبتتون ادامه بدین. خسته نباشید جناب. سلامت باشین.
شرمنده، من دو سال خدمتتون داشتم. یکیش اینه که کسی که دیگه از تلفن همراهه، یکیش اینه که میخواستم بپرسم کسی که خالکوبی کرده باشه قبلا الان اشکالی نداره یا نه؟ چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن که لعنت بر اون کسی که خالکوبی میکنه یا اون کسی که خالو میزنه یا اون کسی که خالو بر بدن زده. خواستم بپرسم این اشکالی داره یا نه؟ بعدش اگه مثلا حرامه یا نه میشه مثلا پاکر یا اشکالی نداره همونجوری بمونه؟ دومیش هم اینه که من الان طبق سنت پیامبر ریشمو گذاشتم. حالا بعضی از مردم یا همین مثلا مردم های شهر خودمون میان مسخره میکنن یا توهین میکنن. خواستم اینم واسه شون توضیح بدید، اونایی که این برنامه رو میبینن قشنگ راجع به این ریش و سنتش یه چیزای دستگیرشون بشه دیگه توهین نکنن. ممنون از برنامه. سلامت باشین. تشکر میکنم. تشکر میکنم بیننده گرامی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. امین در خونه مردخانه میشن درس قرآن خوانی میکنن، این کار درسته نه؟ چه کسانی؟ میگن خفیه قرآن میکنن. یعنی درس قرآن خوانی میکنن؟ چه کسانی؟ زنکا دیگه هم اگه دیگه هستن قرآن میکنن. چه کسانی؟ یعنی زنها مردها؟ زنها قرآن میخونن، میگه دیگه نکنه. درست. یعنی زنها قرآن میخونن میگن گریه نکنید؟ برای چی قرآن میخونن؟ به کدام مناسبته یا اینکه یعنی سوالتون الان زنها که درس قرآن میخونن گریه میکنن میگن گریه نکنید؟ به این صورته؟ زمان تماسشون قطع شد. تماس بعدی بیننده بگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستیم. سوال داشتم جناب از مولوی بخوام که حکم جماعت رفتن چی است؟ اگر کسی خواستن جماعت نمیره حکمش چی است؟ سوال دیگه هم دارین؟ بخیر، جزاکم الله خیر. تشکر میکنیم از شما. تماس بعدی بیننده میگیریم. سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستیم. بخیر. همین در اسلام هست؟ صداتون خیلی پایینه. یکی بلندتر صحبت کنین. چه چیزی در اسلام هست یا نه؟ نوروز در اسلام نام هست؟ مولود. مولود یا نوروز. بعد در حق ما براخ استاد. انشالله. تشکر میکنم شما. تماس بعدی بیننده میگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. سوال شرعیتون لطفاً. وقتی سوال من اینه که آیا درست است پشت یه امامی نماز بخونی که این امام بدعتی است؟ سوال دیگه هم دارین؟ بله. آیا درست است که پشت سر امامی دیگر نماز بخونی که قسم به غیر خدا میخوره، غیبت میکنه، بهتان میزنه؟ همین. خدا حافظ. خدا نگهدار شما. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. برادر عزیز، من یک کس تماس گرفت، سوالشان رو نفهمیدم. من خواستم که یاردم کنم. یک پسرچه گفت که در همین تاجیکستان ما همین یگان خونه دارم
مصیبت میگیرد اون شخص از دنیا بگذرد میدون صداتون واضح نیست. یک کمی صداتون مشکل داره، دوباره بگین. در بین صداتون زنها در خونه مصیبت میشود. بله بله یا اون کس از دنیا میگذرد زنها مردان. بله فهمیدم ما میگویند تلاوت قرآن میکنند. همین سوالی که پرسیدن دیگه. میگیرند و چی میکنن؟ تلاوت قرآن میکنن. قرآن میکنند، بالای خط میکنند، بالای مرده. درست. صحیح فهمیده شد. سوال واضح است، ان شاء الله پاسخ دریافت میکنیم. صدای بلند میگم. درست. بله فهمیدم. تشکر میکنم از شما. با سلامت باشید. سلام و رحمت الله. تماس بعدی بیننده رو میگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. برادر عزیز، همین سوال این برادر تاجیک گفته میخوایم خیلی یک دو نمسکه دیگه خیلی لازم نیست که. بله همینش برادر. بله فرما. به خاطر که شب مایت میپره دور که مردم جمع میشه و قرآن میخونن تا تو. درست. خب شب که این از مردا است؟ بله درست. سوال واضح است، ان شاء الله پاسخ دریافت میکنه. سوال دیگه هم دارین؟ تشکر زیاد از این برنامه‌های خوبتون. خداوند همه شما را نگه داره برادر عزیز. سلامت باشین. تشکر از شما. تماس بعدی بیننده رو میگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بفرمایید، از طریق گوشی تلفن با ما صحبت کنید. بله سلام. علیکم السلام و رحمت الله. سلام خدمت مولانا عبدالقدوس دیگانم تقدیم میکنم. یک سوال داشتم به آیه بیامده بخشی که شیطان بعد از اینکه سجده نمیکنه حضرت آدم میگه برای از اونا به زمین یعنی زینت میدون که اونا رو گمراه کنم. یعنی خوب علم غیب نداشته که مثلا بگه من گمراه میکنم و با آینده اینا به زمین میره. سوال می بود که آیا همین بهشتی که حضرت آدم بودم واقعا به مو بهشتی که برای ما وعده داده شده یا نه؟ بعض مفسرین میگن که یک بهشتی به خود یک نقطه از زمین یک باغی بوده که خود حضرت آدم به اون نقطه زندگی میکرده. سوال دیگه هم دارین؟ تشکر میکنم شما. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستیم. من گرفتم. در خدمت شما هستیم. سوال شرایطتون لطفا. من تو چی هستم؟ الان هستم. یه مسجد داریم میریم مثلا چی نماز میخوانیم، مسجد ترکاس. بله مسجد ترکاس نماز میخوانیم، مولایش مثلا چی ریش بروتش کلا سر نماز ما میشه پشت سرش نمیشه. سوال دیگه هم دارین؟ یه سوال دیگه است. دیگه اینجا ما مثلا زندگی میکنیم، دولت آلمان برای ما مثلا یه مقدار پول میده برای خرچی اینا مثلا استفاده کردن از اینش. درست. سوال دیگه هم دارین؟ نه دست در نکنه، زنده باش. سلامت باشین. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستیم. جمله عزیز، انا یک سوالی که در قرآن در زیاد جاش آمدگی است که انا ما شما را آفریدیم، ما از آسمان آب میفرود میوریم، یعنی ما این جمع زیاد می شود. خداوند یگانه است که میخواستم برای همین توضیح دید. درست. سوال دیگه هم دارین؟ سوال فهمون شد انشالله. بله سوال مشخصه، انشالله پاسخ دریافت میکنید. سوال دیگه هم دارین؟ تشکر از شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید.
صدای شما وصله، بفرمایید بیننده گرامی. الو. سلام علیکم، بفرمایید. سلام. علیکم السلام و رحمت الله. سوال شهریتون لطفا. من بینندگان همیشه خواهش میکنم که وقتی که تماس میگیرن از طریق گوشی تلفن صحبتشون رو ادامه بدن، منتظر نباشن که صداشون از تلویزیون پخش بشه، چون صدا دیرتر میاد. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. بفرمایید. سوال شهریتون لطفا. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. گوشی میلاد. الو. بفرمایید. الو سلام، من زینب هستم از ایران. در خدمت شما هستیم. یکی اینکه اولین که اون کدوم نمازیه که 2 رکعته اما 20 تا سجده داره؟ بلندتر صحبت کنید. چه نمازی که 2 رکعت است؟ 20 تا سجده. 2 رکعت است اما 20 رکعت دارن؟ بله. دوم که بسم الله 2 رکعت اما 20. خب نه 2 رکعت، این سوال اینه چه از کجا آوردین شما؟ 2 رکعت است نماز که 20 رکعت دارد، یعنی ثواب 20 رکعت دارن؟ 20 تا سجده داریم 2 رکعت. که 20 سجده دارد. سوال بعدی؟ دوم به بسم الله چطور همه قرآن رو در بر میگیره؟ به بسم الله. بله. سوال بعدی، به بسم الله چطور همه قرآن رو در بر میگیره؟ ممنون، خداحافظ. خدا نگهدار شما. آخرین تماسی بیننده رو میگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. سوال داشتم خدمت شما. کسی که مرتکب گناه میشه، توبه میکنه، باز مرتکب گناه میشه یا باز توبه میکنه، همین چیزش چرا کام است؟ اگر توضیح بده. تشکر میکنیم از شما. بینندگان عزیز، در اینجا با هم یک میان برنامه میبینیم، دوباره باز خواهیم گشت، در خدمت شما خواهیم بود. با ما باشین. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. الله شما را از نیکی کردن و رعایت عدالت نسبت به کسانی که در زمینه دین با شما نجنگیده اند و شما را از شهر و دیارتان بیرون نرانده اند باز نمی دارد. بیگمان الله عدالت پیشگان را دوست دارد. الله شما را تنها از دوستی با کسانی باز می دارد که در کار دین با شما جنگیده اند و شما را از شهر و دیارتان بیرون رانده اند و به بیرون راندنتان کمک کرده اند و کسانی که با آنان دوستی کنند ستمکارند. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. نهر من فقه يتجلى
بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر بسؤالك يا أهل الذكر بسؤالي جئت لكي عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت بینندگان عزیز. جناب دکتر، بیننده پرسیدن کسی که قبلا خالکوبی کرده بوده و الان توبه کرده است، طبق حدیثی که گفته کسی که خالکوبی کرده لعنتی بر او هست، الان که توبه کرده است چیکار کند؟ آیا این رو پاک نماید یا رهایش کند؟ الحمدلله و الصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من تبع هداهم الی یوم الدین و بعد. مجموعاً کسی که قبل از اینکه از حکم شرعی آگاه بوده باشد خالکوبی کرده در او گناهی نیست، اما وقتی که آگاه شد باید خودداری کند از خالکوبی در آینده و همچنان اگر برایش یعنی امکان ازاله او بود او را دور میکند. اما اینکه خاله هایی که در گوشت کنده می شود اونها خالکوبی می شود، اونها یعنی لازم نیست که پس دوباره او را دفع باید که برداره و عملیه جراحی انجام داده او را دور بکنه، این لازمه. اما از این به بعد باید خودداری کند. و دوم مسئله که در اینجا هست، نباید با زینت یا نمایشی که از اون داشته یعنی با او گرایش داشته باشد و او را در قلب خود جای بدهد، یعنی با او ارزشی او را از قلب خود باید بیرون کند تا اینکه گناه استمرار با او در قلب او نبوده باشد، یعنی در نامه اعمال او نبوده باشد. این دو نکته مهم است. یکی این که اگر ممکن بود ازاله میکنه، اگر برایش مشکل بود لازم نیست، اما در آینده خالکوبی مجدد نکند. دوم این که وابستگی خود به آنچه انگیزه های آن خالکوبی بود، وابستگی خود به آن را از قلب خود کاملا بیرون بسازد و به اندازه که وابستگی میمانه به همون انداز این در گناه برای او می باشه، اما نه گناهی اصلی خالکوبی. و امید الله تبارک و تعالی با دیگر حسنات کفاره او را برایش بیکند، چون قلب انسان همیشه ضعف می داشته باشه. جزاکم الله خیر. خود بیننده عزیز سوال پرسیدن، گفتن که طبق سنت ریششون ریش میذارن، ولی گفتن که بعضی از مردم در شهرشان هستن که به این قضیه ریش گذاشتن را مسخره میکنن و اهمیت نمیدن به سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. خواستن که شما در مورد اهمیت ریش از دیدگاه اسلام توضیح دهید. ریش از دیدگاه اسلام یکی از واجبات هست که نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مکرراً حکم فرمودن که اعف اللحى، ریش ها را عفو کنید، یا که احف اللحى نگاه بکنید، ریش ها را کامل بگذارید، ریش ها را و سبیل ها را بگیرید، کوتاه کنید. این احکامی متعددی هست و در موردی از نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن که ریش های خدا پوره بگذارید، ریش های خدا بگذارید و خالف الیهود و النصارا، یا که در بعضی الفاظ میگه خالف المجوس، با مجوس مخالفت کنید، با زردشتیا که از اون زمان ریش خدا مانند برخی آخوندا میزدن، یا برخی که خدا سیاسیون خدا یا که مسلمان سیاسی و غیره خود معرفی میکنن و نشان سیاسی بودن خود همون زدن و گرفتنی ریشا تشخیص میدهن. از اون به بعد که از سیاست چیزی میدانن یا نه مسئله جداگانه هست. این یک مسئله است. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر علاوه از زمانی که حدیث با دو سند مرسل که با تابعین اون
سعید ابن مسیب رحمه الله تعالی و عطا ابن ابی رباح و غیره با سند متصل تا آنها و صحیح تا به آنها میرسد. تنها آنها صحابیه که بین خودشان و بین رسول الله صلی الله علیه و هست ذکر نکردن و این در قسمی که امام شافعی رحمه الله در الرساله گفتن و دیگر علما هم با او، اکثریت علما با او هم نظر هستند. چنین مرسل مخصوصا که آیا احادیث متعدد دیگر مؤید او هست در حکم صحیح به شمار می رود با این شرط ها. اونها میگویند که نمایندگانی که خسرو پرویز پادشاه ایران فرمان داده بود به بازام نماینده خود در یمن، یکی دو شخص پهلوان و تنومنده را بفرست تا این مردی که نام خدا، یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم نام خدا قبل از نام ما در نامش نوشته، این را بسته کرده به نزد ما حاضر کنند. اون دو شخص آمد، هر دویشان ریش هایشان زده بود. نبی اکرم صلی الله علیه و سلم از اونها رخ برتافت و مکررن رخ برتافت و فرمود کی شما را به این کار حکم کرده که ریش های خود باید بگیرید؟ اونها گفتن که کت خدای ما یا خدای ما یعنی پادشاه ما و قانونی اون زمانشان، چون قانونهای دموکراسی فعلی همیشه قانونهای منحرف به این چیزها مردم وادار میسازن. گفت او ما را به این فرمان داده. نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن ولکن امرنی ربی ان اعفی لحیتی، ولیکن پروردگار ما به ما فرمان داده که ریش خدا کامل بگذارم. جز آنچه که در موارد از تنظیم، آن چیزی که مربوط به تنظیم ریش می شود و گرفتن بعضی تاره ها و چیزهایی که بی نظم شده، دیگر باید که ریش دستکاری زیاده نشود، مخصوصا از یک قبضه به بالا، از یک قبضه به پایان، از یک قبضه کمتر. نزد هیچ یکی از علمای معتبر گرفتن او جواز ندارد. از یک قبضه به بالا مجالی یعنی مجالش وسیع است. پس در این به این اساس نبی اکرم صلی الله علیه و سلم یکی تاکید کردن که شما با گذاشتن ریش با مجوسی ها، زردشتی ها و با یهود و نصارا مخالفت کنه. این یکی از مطالب عمده شرعی هست، مخالفت از اونها. دوم فرمان دادن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که ریش خود بگذارید. سوم هم در این حدیث مرسل گفتن که پروردگار من مرا به این فرمان داده. از اینها و در مجموع علما استدلال کردن که این ریش گذاشتن واجب هست و حتمی، واجب و حتمی هست و گرفتن ریش گناه و ناروا. مسخره کردن از اون؟ بله. و مسخره کردن از اون چه؟ و مسخره. پس در اینجا وقتی که ثبوت شخصی که ثبوت سنت بودنی و ثبوت از شریعت اسلام برایش واضح بود، مسخره کردن از او، مسخره کردن او از این از جمله گناهان کبیره و در حد احیانا در حد این میرسه که او باید، یعنی در حد خطر خروج او از ایمان هست. چون در سوره توبه الله تبارک و تعالی راجع به داستان منافقین حکایت میکند که اونها راجع به کفار میگه اتخذوا آیات الله هزوا، آیات های الله تبارک و تعالی را، فرمان های الله تبارک و تعالی را به مسخره گرفتن. این یکی از جنایات کفار را به شمار میبره. و همچنین در قضیه منافقین که در غزوه بدر، غزوه تبوک، در جریان سفر به تبوک گفته بودند که این علمای ما، چون اینها انسانهای بزدل و شکم پرست و شکم پرور و چی و چینانه، به مسخره وجود ندارد. حالا اونها پس وقتی که سخنی از اونها به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسانیده شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم اونها را احضار کرد و ملامت کرد. گفتن ما بین خود شوخی میکردیم و
مسخره میکنیم. الله تبارک و تعالی آیت نازل کرد قل ابی الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون. آیا بودید که به الله، آیت های الله تبارک و تعالی، فرامین الله تبارک و تعالی و پیامبر او تعالی شما استهزا میکردید؟ که این را یکی از جمله بعد از او حکم ایرا میکند که باید که یعنی لزوم توبه و خطر ورود به دوزخ آنها را یادآور میشوند. پس این و همچنین در راجع به قرآن کریم و راجع به اذان آمده که وقتی که مشرکین اذان میشنیدن یکی از شعائر اسلامی بود، به او به مسخره میگرفتن و ایرا الله تبارک و تعالی از جمله جرایم بزرگی از اونها برشمرد. پس کسی که سنت بودن از و ثبوتی از رسول الله صلی الله علیه و سلم را میداند و بعد مسخره میکند، گویا به یک امر ثابت در شریعت نزد او مسخره کرده و خطری زوال ایمانی او هست که باید مجددا توبه کند و کلمه بخواند و توبه کند و از گذشته خود استغفار کند. اما کسی که برایش این حکم معلوم نبود معذور می باشد و وقتی که دانست از اون به بعد باید از گذشته خود استغفار کند و برای آینده خود اصلاح بکنه. اگر در آینده بعد از دانستن باز هم به مسخره گرفت این امر واجب شرعی را، این که خودش عمل نمی کند خودی از یک گناه است. یک واجب را ترک کرده و یک نهی را مرتکب شده. درست. که همرنگی با مجوس و یهود و اونها نهیش است، منع از همرنگی با اونها و امر به گذاشتن ریش. این خودش یک گناه است در ذات خود. درست. و دون وقتی که با او مسخره و بی اعتنایی به ای یک جا شود، ای به گناه کبیره و در حد اعلایش به خطر زوال ایمان شخص انتقال میکند. پس در این باید که ما همیشه محتاط بوده باشیم در مجموعه مسائل شرع و این دو نقطه را باید هم کسانی که به چنین مسائل روبرو میشوند و مسائل شبیه به این دو نقطه را متوجه بودیم. یک کسی که آگاه هست و آگاهانه مسخره میکنه به یک امر دینی، این یک حکم دارد، و کسی که آگاه نیست و تصورش این نیست، برداشت و قناعتش به این نیست که حکم شرعی بوده باشد، بنابر او مسخره میکند، او فهمانده میشود و حکم شدیدی که شخص اول دارد بر این تطبیق نمیکند. جزاکم الله خیر با توضیح مفصلی که دادین. بیننده بعدی و چند نفر نیز از تایید بیننده در مورد این سوال کردن که گفتن که در فکر منطقه تاجیکستان بود و کلا رسم است که وقتی که کسی فوت میکنه یعنی مصیبتی وارد میشود، زنها نیز جمع میشوند و در مراسم قرآن میخوانند، گریه میکنند، که گفتن بیننده دیگر هم گفتن که این شامل مردها هم میشود. این کار چه بله، موضوع جمع شدی زنها و گریه کردنشان که جزئی از نوحه خوانی است. نبی اکرم صلی الله علیه و سلم بر نوحه خوان و زنی که او را در این نوحه سرایی و این گریه با نوحه که هست همکاری میکند، به هر دویشان لعنت فرستادن و نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن، که حدیث صحیح است، که اگر نایحه زنی نوحه سرا و نوحه خان قبل از مرگ خود توبه نکند، از او در روز قیامت لباس از گوگرد و از خارش با او پوشانیده می شود. یعنی لباس از این دو چیز برای از او ساخته می شود و با او عذاب می شود. یعنی این شدت عذاب بالای عذاب هست. پس این گناهی بزرگ است و این نبی اکرم صلی الله علیه و سلم همچنان از امور جاهلیت برشمرده که در امتی او باقی میماند، یعنی امور جاهلی، عادات مردم جاهل. پس با این شخص گناهی خیلی بزرگ هست، از جمله گناهان کبیره به شمار می رود، اما شخص از اسلام بیرون نمی شود بلکه یک عمل جاهلی را انجام داده. این نکته است دوم، ای که قرآن کریم با این نوحه خوانی و این عادات ضم کرده شود، این نوع
پس توهین دیگری به قرآن کریم و قرآن خوانی به شما میرد. این مسئله دیگر شدیدتری هست. اما اگر عادتشان چنین بوده باشد که آنها جمع میشوند چون خواستند که از او رجوع بکنند و اصلاح بکنند به بهتر، به یک بدعت دیگری رخ کردند، از گناه به بدعت رخ کردند که رفته رفته این نزدشان گویا امر شرعی به شمار می رود این گناهش. لذا علما اتفاق دارند که گناه بدعت بالاتر از گناه جرم بدعت بالاتر از گناه محقق شرعی هست، چون اهل صاحب بدعت خدا دین گفته انجام میده و صاحب گناه حالا که دین نیست بلکه خلاف دین هست و صاحب گناه که هست گناه خدا امر مخالف شرع و تقصیر دانسته انجام میدهد، لذا بس اوقات توبه میکند اما صاحب بدعت توبه نمیکند و در بعدها مصیبتی برای مصلحین جور میشود که در این آغاز یعنی لذا یک توصیه ما به عموم علمای کرام و امامان محترم و اهل علم و طلبه علم هست که همیشه وقتی که کوشش میکنید که یک منکری را از بین ببرید به منکری دیگری او را از بین نبرید، مخصوصا گناه را به بدعت یا بدعت خفیفتری را به بدعتی که اصل در دین ندارد و گمان میکنید این کاری نیک هست، بهتر است از اون یعنی گناه را به بدعت از بین نبرید، گناه به نیکی از بین ببرید و گناه از بین ببرید، در جایش بدعت دیگری را جایگزین نکنید که در بعدها ازاله او شدیدتر بوده باشد از بدعت قبلی یا که از منکر قبلی. این خطر او بیشتر است و این بسیاری از برادران ما دیدیم که به حسن نیت این کار را انجام میدهند اما این عواقبی شدیدتری دارد. اگر موضوعی که گریهشان با قرآن خوانی و همون گریه نوحه خوانی بوده باشد که جمع میشوند تا یکی در گریه با او کمک کنند، همون نوحه خوانی حرام هست و این قرآن را با او یک جا کردن جرم بزرگتر. اما در صورتی که در جریان از او گریه عادی میکنن حکم نوحه خوانی را نمیگیرد، اما این بدعت با او هست و در هیچ چیزی از رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه کرام نیامده که بعد از فوت شخص هنگام فوت شخص مراسم برای قرآن خوانی خاص گرفته باشند، بلکه در عمومی حیات و زندگی مراسم قرآن خوانی میگیرند و قرآن میخوانند برای خودشان و برای زندگیشان. بله، نه اینکه قرآن نشانه مرگ و علامه مرگ بوده باشد و این یک دسیسه بزرگی دیگری هست که شیطان راه اندازی کرده در مجتمعات ما که قرآن و قرآن خواندن را نشانه مرگ و مصیبت قرار داده و این دسیسه بزرگی شیطان از طریق این بدعتی که در اوایل به نیت نیکی مردم های انجام دادن از طریق این رواج داده. یعنی این خطا چیزی بزرگی هست که یعنی قرآن کریم که کتاب برای زندگی هست، نشانی برای زندگی و خوب زیستن، درست زیستن، انسان زیستن هست. کتاب برای نشان مرگ و نشان مصیبت و نشان آفت و یعنی مشکلات در جامعه بوده باشد. پس این جنبه دیگری از قبح این بدعت هست. لذا امام ابو حنیفه رحمه الله در این موضوع از نسبت به همه ائمه شدیدتر هست و مذهب حنفی در این موضوع نسبت به عموم مذاهب شدیدتر هست. درست. جزاکم الله خیر. با توضیح مفصلی که دادین. بیننده بعدی گفتن که حکم رفتن و مشارکت در جماعت چیست و کسی که قصداً جماعت را رها کند حکمش چیست؟ حکم رفتن و مشارکت در جماعت واجب هست که نبی اکرم صلی الله بنابر راجح، اگرچه بعضی علما سنت گفتن، اما نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به این امر دادن و یکی از شعائر هست و همچنان مثلا اذان گفتن و تعیین امام و همه اینها واجب هست. وقتی که واجب بوده باشد حضوری در اونجا امام این چیزها مسجد فایده ای ندارد مگر اینکه
اهل جماعت داشته باشد و جماعت در او وجود داشته باشد. جماعت امکان ندارد مگر که مردم حاضر شوند، ورنه این همه کارها کاری بیهوده به شما میاد. یکی دومی که نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بار گفتن که ما تصمیم گرفتم که اگر اطفال و زنها در خانه ها نبوده باشد، ما قصد کردم که نیت کردم که نماز برگزار کنم، بروم به خانه هایی که اهل او به جماعت حاضر نمیشوند اونها را آتش بزنم، ولی حضوری از اونها در این خانه ها مانع این حرکت شده. پس نبی اکرم صلی الله علیه و سلم این قصد یعنی شدیدی هست که اگر این مجازات شدیدی که در اینجا ذکر شده اگر واجب نبوده باشد به ترک مستحب هیچ مجالی برای این نیست، چون در مستحب این برایش مجال هست که ادا بکنه یا که ادا نکند و چیزی که با او مؤاخذه می شود و قابل مجازات هست امری واجبی هست و این خیلی واجبی مؤکد هست که خیلی شدید. مسئله سوم هم ابن مسعود رضی الله تعالی عنه در حدیث صحیح که از اونها ثابت است میگوید که ما در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم عقب مانده از جماعت یا کسی بیمار می بود یا اینکه منافق می بود، دیگرها از جماعت به عقب خدا به عقب نمی زدن. و همچنان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم موضوع دیگری هست که نماز منافق بیان میکنه که خود به تأخیر می اندازد تا به اینکه نماز وقتی نزدیک به وقت خروج نماز شد، وقتی غروب شد، چون مرغ چند نول میزند و ختم میشود نمازی درست، نه ذکری درسته میکنند و نه ادای درسته. پس این از همگی از اینها تأکید میکند حضوری ایرا و کسی که یعنی در جماعت حاضر نمیشود بدون عذر بوده باشد گناهگار به شما میاد. این گناهی است که الله تبارک و تعالی ما و شما همه را از این تقصیر نگه دارد. اگر عذری داشت و یا مشکلی برایش بود در اون صورت معذور به شما میرود. اما نماز او بعد از جماعت نماز او درست می شود و تا اینکه وقتی نماز باقی است نمازش ادا به شمار می رود، نه اینکه قضا. یعنی بعضی ها در اینجا نظر دارن وقتی که نماز فرض ادا شد چیزی با فاصله از او گذشت میگه که نماز قضا شد باز میخوانم. نه، نماز قضا نشده تا اینکه وقتی نماز بعدی داخل نشده تو فعلا در وقتی ادای نمازی موجود هستی. درست. پس این هم یکی از وساوس شیطان هست که در بعضی قلب‌های ناآگاه، در بعضی افراد ناآگاه انداخته که اونها را به این واداشته که نماز یا ترک بکنن به این بهانه یا اینکه به قضا را بکشونن که با نماز بعدی میگه میخوانیمش. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که نوروز در اسلام چه حکمی دارد؟ نوروز در اسلام نبی اکرم صلی الله علیه و سلم از او منع کرده و در حدیث در سنن مسند احمد و غیره با سند صحیح آمده که انس بن مالک رضی الله تعالی عنه خادم 10 ساله رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم هجرت کرده آمدن اهل مدینه بنابر آنچه که از یکی از معلمی همین اطفال که از حیره بود، یعنی از اهل فارس بود که در حیره بود، اینجا آمده بود، جایگزین شده بود، بعد از اونها نوشتن و این چیزها را یاد میداد. از تعالیم او یکی نوروز و یکی مهرگان را عادت عیدی دائمی خود ساخته بودند. نبی اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که آمد گفت که الله تبارک تعالی ان الله قد استبدلکم بهذین، الله تبارک تعالی با این دو روز این دو عید را الله تبارک تعالی با دو عید سعید قربان و عید سعید فطر را به شما تبدیل ساخته. پس در اسلام جز این دو عید دیگر عید نیست و اصل مبدأ مخالفت با اعیاد عیدها و جشنواره های مذهبی غیر مسلمان ها جزئی از اساسات است در اسلام بر علاوه از اون نهی. لذا علمای اسلام در این حکم شدیدی داشتن و از صحابه کرام عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنه، بریده رضی الله تعالی عنه که امیر مرو بودن در زمان خود قاضی بودن اونجا، بعد از او بچه هایشان
و دیگر صحابه کرام در این قضیه و حتی در هدایای نوروزی، مخصوصا هدایایی که به حساب مناسبت روز می شود، فتاوای خاصی خود دارن و امیرالمومنین علی رضی الله تعالی عنه هم حتی از گرفتن اون نام ابا ورزید و گفت هر روز باید که اگر به حساب خوشی میگیرید هر روز را شما چنین روزی بپنداره. درست. پس این روز نوروز در اسلام هیچ اصله ندارد و نارواست، مخصوصا به اساس حرمتگذاری به اندیشه های قبلی و اندیشه های غیر اسلامی وقتی که برگزار می شود و این از جشن های مجوس هست، جشن های مذهبی مجوس هست یا اینکه آتش پرستا. پس این گریز از این، اجتناب از این مؤکدتر است و حتی در اینجا اگرچه ابو حفص کبیر از علمای قرن 3 احناف، ابو حفص کبیر بخاری شاگرد امام ابو یوسف رحمه الله و اونها، اگرچه در اینجا تشدد دارن که میگن که حتی کسی که به تعظیم همه روز نوروز یک تخم را صدقه بدهد اون کافر می شود. اما این تشدد هست از ابو حفص کبیر رحمه الله تعالی، در این حد نیست. اما اگر یعنی این گناهی بزرگی هست که او مرتکب شده، اگر دل او وابسته به اعتقادات مربوط به این روز بوده باشد، شکی نیست که در خطر وقوع او در کفر هست. اما به صفت ناآگاهانه و امثال این بوده باشد، مرتکب گناه شده، اما این حدی که ابو حفص کبیر رحمه الله تعالی گفتند به این حد نمیرسد. درست. جزاکم الله خیر. بیننده برای دو سوال پرسیدن، در یک معنا گفتن که آیا درست است پشت سر امامی که بدعت انجام میدهد نماز بخوانیم و همچنین پشت سر امامی که قسم به غیر خدا میخورد، غیبت میکند و بهتان میزند؟ موضوع قسم به غیر خدا خوردن از جمله شرکی اصغر به شمار می رود، مگر اینکه او شخص را متصرف، مثل قسمی که به پیر عبدالقادر و غیره میخورند او را متصرف در کون و حاضر و ناظر و غیره میدانند، در این صورت ای از گناه کبیره به شمار از شرک اکبر به شمار می رود. ورنه قسم عام که مثلا به حرمت نان بعضی ها میگویند یا به حرمت آب و به حرمت پدر و مادر و امثال از اینها، ای از جمله شرک اصغر هست که بزرگترین گناه کبیره هست، اما انسان از اسلام خارج نمی کند. و همچنین بدعاتی که شخص گناه های دیگری که یادآور شدن گناه های بزرگ هست، اما انسان از اسلام خارج نمی کند. و همچنین بدعاتی که در او مکفره نباشد، یعنی با انسان از اسلام به دایره کفر نرساند، انتقال ندهد، در او صورت نماز پشت سر او درست هست. و حدیث صلوا خلف کل بر و فاجر و از جمله اصول اهل سنت هست که پشت هر نیک و بدی که هست نماز ادا میشه وقتی که امام باشد. اما چنین شخصی را امام برگزیدن اختیاری، اگر موضوع اختیاری بوده باشد، امام برگزیدن چنین شخصی درست نیست. اما اگر شخصی چنین امام، شخص به این شکل امام بود، پشت سر اون نماز می شود. حتی موضوع سوالی که بعدی هم بود که گفتن ریش ندارد یک امام هست پشت سر اون نماز بخونیم، هیچ نماز می شود، اشکال ندارد. اما شما امامی را یعنی اختیاری، مگر اینکه جز او کسی دیگر نبوده باشد، اگر شخصی دیگری بوده باشد و شما اختیار داشته باشد، باید که بهتری را اختیار بکنه و نماز در غیر او نماز پشتی او می شود. اما شخصی که بدعت او بدعت مکفره بود، یعنی به کفر انسان میکشان، مانندی بدعت روافض، شیعه رافضی بود، مجموع شیعه‌ای که فعلا هست 12 امامی هر یکش کی بود، آخوند مربوط به شیعه 12 امامی بود، شیعه دیگری بود، صوفی خرافی وحدت الوجودی بود، قبر پرست بود، حاجت طلب از قبرها بود، بریلوی بود، یا اینکه گروه های دیگری که خود بریلوی نمیگویند. تمامی از اینها
یا اینکه این افرادی که خود روشنفکر یا نوگرا میگویند که با فکر ارسطو و فکر ابن سینا و غیره گرویده هستند و به اسلام هیچ نوع اعتقاده ندارن و میگن که اسلام و غیر اسلام یکی از اسلام تنها عبادت و اخلاقش گرفته شود، دیگر همگی هیچ اشکالی نداره که ما مسائل دیگری را از دموکراسی یا اینکه از نظام‌های دیگری میگیریم و اونها بهتر هستن. اینها همه بدعات یا افکاری کفری هست که انسان از اسلام بیرون، از توحید بیرون میکند و از اسلام یعنی در مجموع چون این فکر نوگرایی و غیره از ایمان بیرون میکند. پس پشت سر چنین شخص ادای نماز درست نماز نمی شود مگر اینکه ما در محیط قرار داشته باشیم که چنین شخص الزامی هست و محیط دعوتی ما هست. باید در اینجا جوانان اهل عقیده، اهل ایمان، اونها در صورتی که تسلط چنین افراد بر جامعه هست و ما اجتناب ما از نماز پشت سر از اونها باعث این می شود که اونها در جامعه بر ضد توحید و سنت، بر ضد عمل به قرآن و سنت، بر ضد اصل اسلام تبلیغات بیشتری راه اندازی بکنن و این وسیله شود که اونها ما را از جامعه فاصله، از عامه مردم که نمیدانن فریفته اونها شدن ما را فاصله بدهد. در این صورت طبق حدیثی که در صحیح مسلم و غیره آمده که نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند که زمانی می شود که امرای بالای شما حکمران می شوند که نماز از وقتش به تأخیر می اندازند، ضایع میکنن، این نماز از وقتش خارج کرده می خوانند. پس نبی اکرم صلی الله علیه و صحابه کرام فرمودند که آیا در مقابل از اونها دست به جنگ نزنیم؟ نبی اکرم صلی الله علیه و فرمودند نه، تا وقتی که به نماز و به اساسات به این پابند هستند شما و کفر صریح شما از اونها نمیبینید، شما به این چیز دست نزنید. بعد از گفتن که پس ما چگونه بکنیم؟ گفتن نماز خود در خانه های خود بخوانید و سپس در جماعت با مردم حاضر شوید. یعنی در چنین حالات برای اینکه وسیله تبلیغات بر ضد دعوت حق را از اونها گرفته باشیم با این تعلیمات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، ورنه نماز که وقتی که از وقتش خارج ساخته شد در اصل نمی شود نماز بر قصد بوده باشه، یعنی دوباره قبولیت او موضوع اختلافی است که از وقتش بر قصد کسی که به تأخیر انداخت نمازش دوباره درست می شود یا که قبول می شود یا نه. تا بعضی میگن هیچ قبول نمی شود، باید که همیشه استغفار بکنه، توبه کنه. خب به هر حال نبی اکرم صلی الله علیه و سلم گفت شما نماز در خانه های خود بخوانید، در وقتش، در وقت در خانه های خود بخوانید، سپس در جماعت حاضر شوید تا اینکه دعوتگر و مصلح و آگاه به حق از مردم و جامعه فاصله نداشته باشد و وسیله تبلیغات دشمن در اینجا مستحکم نشود. پس در اینجا در چنین حالات وقتی که چنین افراد بر جامعه مسلط هستند، اشخاص اهل توحید و سنت در خانه های خود یا در مسجد قبل از نماز خود میخوانند و سپس در جماعت با اونها شرکت میکنند تا اینکه این مشکل پیش نیاید و ما با جامعه رابطه ایمان مستحکم تر بوده باشد، بتانیم که خدا دعوت خدا با اونها بیشتر و بهتر برسانیم. اما در صورتی که چنین شخص جدید الورود هست، بر اوضاع مسلط نیست، پس اینجا مسئولیت هست که او را هر چیز زودتر از این امامت و از این موضوع باید که بیرون بسازند و بلکه واقعیت او را برای مردم بیان بکنند تا اینکه مردمی که از ظاهر از او فریفته شدند اونها او را خود به خود از محیط خود بردارند. درست، جزاکم الله خیر با توضیح مفصلی که دادین. بیننده بعدی سوالشون در مورد قضیه این بود، گفتن که دوره بهشتی که
شیطان آدم را در آن وسوسه کرده است. گفتن آیا اون بهشت همان بهشتی است که خداوند به ما وعده داده است یا بهشت دیگری است که یا باقی در دنیاست یا چیز دیگر؟ راجع به این یعنی بیان صریح و دقیق نیامده در نصوص که حتما غیر قابل تعویل یا قابل احتمال بوده باشد. اما آنچه که آمده ای که آدم علیه السلام و همچنان شیطان در عالمی که عالم زیستی ملائکه هست، آدم علیه السلام و حوا علیه السلام و همچنان ابلیس در اون عالم زندگی میکردن و در اون عالم نبی الله تبارک و تعالی با مرا فرشتگان و او غیر از این زمین بود، عالم بالا بود، یعنی در آسمان ها عالمی که ملائکه ها زیست میکنن آسمان ها هست، در اونجا بودن و الله تبارک و تعالی بعد از اینکه شیطان رانده شد اخراج نشده بود کاملا که به زمین پایان آورده نشده بود تا به اینکه راه یافت و اونها را وسوسه کرد. اینجا الله تبارک و تعالی گفت که قل نهبطوا جمیعا، گفتیم همه پایان شوید، شما با پایان شوید و به شما هدایت نامه می آید. اگر کسی که از اون پیروی کرد دوباره پس به این جنت می آید و اگر پیروی نکرد پس مسیر او با شیطان در چی می باشه؟ در دوزخ که الله تبارک و تعالی همه ما و شما را نگه دارد. منتها قسمی که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که بهشت بالاتر از 100 طبقه دارد که برای افراد مختلف تهیه شده و در قرآن کریم هم میگه یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات مطویات بیمینه، این همه برداشته می شود و جنت مستقر می شود با وضعی که در اون زمان بود و همچنان وضعی که فعلا هست کاملا تفاوت نیده باشد که فعلا هم ارواح شهدا، ارواح صالحین انبیا هست، همه در جنت گشت و گذار میکنن. اما بهشتی که در اون زمان تنظیم می شود، ترتیب می شود و همه در او جابجا می شوند، اون با طبقه های بیشمار بیشتر از 100 طبقه می باشد و متفاوت از وضع فعلی که آسمان ها و زمین وجود دارد و همچنان زمین هم یعنی به این شکل نمی باشد، شکل پهناوری بیشتری، همه آبها از این خشک می شود و این امتداد بیشتری پیدا می کند و که محشر بر او برگزار می شود و از این که زیر این گویا قسمت مقر دوزخ بوده باشد از اون بالاتر با مراتب با 100 طبقه و بیشتر از او اهل چیز می باشد، طبقه های بهشت می بوده باشد که هر یک در او جاهای اهل بهشت در اونها با مراتب خود مستقر هستند. الله تبارک و تعالی ما و شما را همه را با اون به بهشت برین برساند و از دوزخ نجات بخشد و آنچه که ما را به دوزخ میکشاند جز فضل و کرم او چیزی امید ما جز فضل و کرم او به چیزی دیگری وابسته نیست. الله تبارک و تعالی توفیق ایمان و عمل و ثبات بر این را نصیب کند و با فضل و کرم خویش به جنت الفردوس برساند ما و والدین ما و همه اهل اسلام را. آمین. جزاکم الله خیر. بینندگان عزیز در اینجا با هم الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله و اشهد ان علی عبدالله. بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر بسؤالك يا أهل الذكر.
عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت یکایک شما بینندگان عزیز. جناب دکتر، بیننده پرسیدن که در آلمان هستن و دولت به آنها به عنوان خرجی یا کمک خرجی یک پولی میدهد. حکم استفاده از آن پول چیست؟ در صورتی که سود و غیره مرتب به اون نیست و کمک بشر دوستانه و انسانی هست، از مسلمان و غیر مسلمان به شخصی میرسد، اشکالی ندارد که از او استفاده کند، مگر اینکه به او خطر عقیدتی و دینی وابسته بوده باشد که در اون صورت گریز از اون اصل شرعی است. درست. جزاکم الله خیر. یعنی بعدی گفتن که خداوند متعال در بسیار از جاهای قرآن فرموده است مثلا ما شما را آفریدیم، ما قرآن را نازل کردیم، ما آب را آفریدیم. چرا لفظ ما یا انا را به کار برده است؟ این دو چیز دارد. یکی این که کلمه تعظیمی هست که ما در همه زبانها داریم و تمام زبانهای دنیا به این اتفاق دارن که شخص بزرگ و عظیم، رئیس، شاه، امپراتور و غیره، هر آن کسی که بود، به اساس ذکر عظمت خود و با ذکر تعظیم و یاد تعظیمی خود با لفظ جمع خود ذکر میکند. مثلا میگه ما چنین فرمان صادر کردیم، ما حالا که خودی او یک شخص می باشد و در پایان هم امضای یک شخص است، رئیس جمهور است یا که راهبر هست یا دیگری که اونجا بوده باشد، شاهی هست، امثال اینها. پس در اینجا این یعنی اصطلاح عامی بشری هست و تمام زبان ها در این اتفاق نظر دارند. نمیشود که از این یعنی حتما دلالت جمع و تعدد را گرفت. دوم، در عموم آیاتی که چنین نازل شده، چنین آمده، نه در همه ولی در اکثر موارد این در صورتی می باشد که الله تبارک و تعالی اون کارها را، انجام او را توسط اجراعات افراد از مخلوقات خود آفریده انجام داده باشد. مانند موضوع مثلا آفرینش آدم علیه السلام که به جبرئیل علیه السلام فرمان داد تا به اینکه از جاهای مختلف زمین قسمت های از خاک گرفته همه اونها را با هم خلط بکنن و بعد او را آفرید و در او روح دمید. دیجا چیزه مثلا در موضوع باران ها موظف هست میکائیل علیه السلام و ملائکه های موظف به ابر و باد و اینها که طبق فرمان الله تبارک و تعالی این چیزها را تنظیم میکنن و اداره میکنن. یا همچنان موضوع دیگری که هست موضوع آفرین انزلنا الیک الذکر، نزول قرآن کریم با واسطه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عموما با واسطه جبرئیل علیه السلام بود، ملائکه فرشته وحی. و ما در موضوع اول یک چیزی را اشاره بکنیم که بسیار موضوعی که رفتی بادها و ابرها توسطی با گردش باد می بوده باشد و بسیارهای را طبیعی حساب میکنن، ولی یک امر مسلم جهانی هست که بسا اوقات ابری که ابری پربار به شمار می رود، ابر باردار و ابر یعنی بارانی به شمار می رود، از قسمت های زیاد عبور میکند، با همین باد، با همین چیزها دانه ای از باران در اون قسمت ها نمی رزاند، می رود به جای دیگری و در اونجا می رزاند. و احیانا یک منطقه که با هم فاصله دوری نمی داشته باشند بلکه یک قسمت شهر اونجا ابر از اون می گذرد، باران می بارد و قسمت دیگرش ابر بدون اینکه باران بریزاند یا اینکه با باران اندک از او قسمت عبور میکند. تمام از اینها یک نوع تحت تنظیم و اداره بودن این موضوع را بیان میکند، بدور از این سفسطه که
کلا طبیعی این را قلمداد میکنن به دور از این سفسطه از اینها درست هست. باد حرکت ابرها توسطی باد یک این وسیله برای این حرکت دهی ابرها هست، اما این کلی امور، کلی امر و کلی کار نیست، بلکه یعنی بس اوقات مناطقی هست که کاملا گویا به حساب طبیعی باید که طبیعی به حساب آنچه که علم تشخیص میده باید که مناطقی همیشه بارانی باشن. درست. چون مناطق ساحل بحر هستن، ساحل مثل جزیره العرب و جاهای دیگره، اما اکثرا خشک می باشن و ابرها از این جاها گذشته در مناطقی می بارند که کاملا مناطقی سرد و کاملا دور از بحرها هست. و بس اوقات مناطق دیگری از هست که کنار بحر می باشن و باران می داشته باشن، اما در قسمت های از سال که گرمای اونجا زیاد هست و در قسمت های از سال که مثلا در زمستان هم اونها نزدیکتر هستن، اما با باران در اونها نیست، بلکه باران انتقال میکنه به مناطق دیگره. یعنی تفاوتی در اینجا وجود داره و تنظیم کلی وجود دارد که همه عقلای بشر با او اتفاق دارن، چی در ظاهر اعتراف بکنن یا که بیان کنن یا که نکنن. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی دو تا سوال داشتن در مورد شاید شبهه ها یا چیزهایی که شنیده بودن. اول اینکه گفتن که چه نمازی است که دو رکعت آن 2 رکعت هست و 20 سجده دارد، و دوم گفتن که چطور می شود که بی بسم الله همه قرآن را در بر بگیرد. این هر دو سوال از سوالات یعنی مغلطه یا سوالات غیر علمی هست. راجع به نمازی که از همه زیاد رکوع داره، البته نماز خسوف و کسوف، آفتابگیری و ماهتابگیری هست که چندین رکوع داره و سجده هایش طبیعی هست، و نمازی که نماز تسبیح گفته شده که در ثبوت و عدم ثبوت از او اختلاف هست و راجح عدم ثبوت سندی او از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هست، اما حتی از صحابه کرام هم از بعض تابعین اهل شام و تبع تابعین اهل شام نقل شده و از اونها به بعد مانده. او تعدادی از سجده های اضافی داره، اما به اساس شریعت هیچ حکمی یعنی جوازی برای او وجود ندارد و حدیثی که در اینجا نقل شده از اشتباهات راوی هست، نقلی او از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ثبوت شرعی ندارد. در غیر او یعنی هر نمازی دیگری که با چنین ویژگی ها بوده باشد از زیاد هست. نمازهایی که در موضوعات ابن جوزی رحمه الله تعالی، مولا علی قاری رحمه الله تعالی و دیگر علما ذکر کردن که اهل وضع و دروغ سازی از خود شیوه ها و طریقه های نماز زیاده وضع کردن. یکی در خواب چیزی دیده و برای مردم بیان کرده و اونها متابعتش کردن، دیگری از خود چیزی را دیده که مدت چند روز به ظاهر پارسایی اختیار کرده و پس برای مردم دینی ساخته و اونها دنباله زوره گرفتن و بدعات در چیز وجود داره. هرگاه اگر چنین نماز با روایتی اگر اینها داشتن میتونن عرض بکنن و ما به اساس سندی و روایتی او را انشاءالله خدمتتان بیان خواهیم کرد. و موضوع بعدی هم که بود با بسم الله، این کاملا اشتباه هست و یکی از جمله فضولیات هست که در زمانی که بسیاری ها از علم قرآن و اینها فاصله می گرفتن، این به فضولیات رخ کردن. با بسم الله یک حرفی هست، نه کل قرآن در او هست و نه حتی معنای بسم الله در او هست، بلکه یک حرفی هست که معنای خود تنها میدهد و تا اینکه با دیگر حروف و دیگر کلماتی که در قرآن کریم هست ترکیب نیاورد خودش هیچ مفهومی از او گرفته نمیشود. بسم الله الرحمن الرحیم معنای خود میدهد و الحمدلله رب العالمین تا به آخر
معنای خود میدهد، اگرچه یعنی گفته می شود که در مجموع در سوره فاتحه که از بسم الله الرحمن الرحیم شروع می شود و ولا الضالین به پایان می رسد، مفاهیم کلی و اساسی که در قرآن کریم آمده در این سوره گنجانیده شده، از جمله توحید الله تبارک و تعالی با انواعش، توحید الوهیت، توحید ربوبیت، توحید اسما و صفات و وحدانیت الله تبارک و تعالی از همه لحاظ، چی از افعالش، چی در اسما و صفاتش، چی از در ذاتش، تمام این چیزها در این سوره آمده. توحید در مرجعیتش، یگانه مرجعیت بندگان بودن او و یگانه استحقاق عبادتش، بطلان هر نوع عبادت از غیر الله تبارک و تعالی، بطلان استعانه و مددخواهی از غیر الله تبارک و تعالی در آنچه که از امور خارق العاده و فوق وسایل طبیعی بشری هست، و همچنان رد بر اهل انحراف و اهل بدعت و همگامی با اهل حق. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم، که اهل حق کیها هستند، اونجا هم جزوی تشریح داده شده. و ضالین و مغضوب علیهم انواع گمراهان، یا اینکه خب از نادانی به گمراهی رفتن، یا اینکه مغضوب علیهم هستند که ملا و آخوند بوده به گمراهی رفتن، یعنی آگاهانه و با علم و با مدرک دانشگاهی و مدرک حوزه‌ای گمراه شدن. اونها همه این انواع گمراهان هست که در مجموع در قرآن کریم بر این محورها قرآن کریم میچرخد و این محورها در سوره فاتحه در کل قرار دارند. اما از او به بالایش نوع از فضولگویی در علم هست که بعضی ها گفتند. جزاکم الله خیر. بیننده برای گفتن کسی که مرتکب گناه می شود توبه می کند، اما باز هم مرتکب گناه می شود باز توبه می کند، و به این صورت گفت این کار و این حالت چه حکمی دارد؟ این بشر هست و در بشر این امر طبیعی هست که انسان مراتب گناه می کند و مراتب توبه می کند، و این یکی از ثبات قلبی و وابستگی قلبی از او به الله تبارک و تعالی را به نمایش می گذارد که با وجود گناه مکرر خود شیطان در او رخنه نکرده که او را از مسیر وابستگی به پروردگار و رجوع به پروردگار او را بکشاند به این واهمه که تو دیگر رانده شده هستی. پس این یکی از مبشرات هست که باز به مجددا به اصلاح خود و ثبات خود بکوشه. منتها در توبه لازم هست که هنگامی که توبه میکند قلباً تصمیم و اراده قطعی داشته باشد که دیگر به او بر نمیگرده، نه اینکه لفظی بگه که من توبه کردم، نه، تصمیم و اراده قطعی داشت و با پیمان قطعی به الله تبارک و تعالی رجوع کرد و توبه کرد، به دامان حق و گناه از گناه به دامان حق و نیکی ها برگشت. الله تبارک و تعالی از او میپذیره، باز هم که به اساس نقص بشری و طبیعی بشری که هست که از طور کلی از گناه خالی نمیمانه، معصوم نیست، باز مرتکب گناه می شود، بار دیگر لغزشی از او سر میزند، باز رجوع بکند. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حتی در حدیث تا به 4 بار توبه و بیشتر از او را هم ذکر کردن که الله تبارک تعالی میگه ایرا از توبه مکرر بنده خود خوش می شود که بنده ما با همه تقصیر خود، ما عظمت ما و مرجعیت بودن ما و اینکه جز ما دیگری چاره سازی او و برای رجوعی از او محل رجوعی او نیست، ایرا شناخته، پس الله تبارک و تعالی از او بیشتر راضی می باشه. یعنی این وسیله نباشه که شیطان انسان از لا تقنطوا من روح، از رحمت الله تبارک و تعالی انسان ناامید بسازه. این وقتی که به مرحله رسید که از رحمت الله ناامید ساخت، گفت که من گناه کردم و باز گناه کردم، این مرحله است که شیطان کاملا مسلط شده. وقتی که باز هم اندیشه توبه بری از او در فکری از او در قلب او
مستقر باشه. به این معنی است که شیطان تا به حال بالای این قلب کاملا مسلط نشده، تسلطش جزئی هست. باید کوشش بکنه که او را خود را از این تسلط نجات بدهد. جزاکم الله خیر. بیننده پرسیدن که آیا در نماز جمعه به صورت فرادا خواندن 4 رکعت فرض جایز است یا نه؟ در نماز جمعه فرض الهی 2 رکعت هست که به جماعت خوانده می شود، اما کسی که جماعت را درک نکرد حکم شرعی درباره از آنی هست که 4 رکعت نماز ظهر را می خواند، چون حضور جماعت، درک جماعت شرط است برای نماز جمعه. اگرچه 1 رکعت نماز جمعه را هم که درک کرد، من ادرک رکعتا، کسی که 1 رکعتی را درک کرد فقط ادرک الصلاه، نماز را درک کرده، رکعتی دیگر را تکمیل میکرد و نمازش پوره می شود. اما اگر هیچ درک نکرد جماعت، 1 رکعتی را هم درک نکرد، در اون صورت بالایش یعنی 4 رکعت نمازی ظهر را میخواند. اما کسانی که فرض احتیاطی میخوانند در با وجود درک جمعه فرض احتیاطی میخوانند، این از یعنی مسئله از احتیاطی ساختگی علمای بعضی علمای کرام هست که اصل در نصوص شرعی ندارد، اما چون دیدگاهی داشتن که در بعضی ها گفتن در قریه ها و روستاها نماز جمعه نمی شود، اگر وقتی که دیدن که ناچار باید که این امت را مدت های طولانی بخش اعظم امت را از جمعه و عید و جماعه از این چیزها محروم ساختن، اعاده نظر کردن، تجدید نظر کردن و در اصلی بود که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم و همچنین در زمان ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، یعنی بعد از مدینه، در زمان ردت اولین بعد از مدینه منوره اولین جمعه‌ای که خوانده شد در جواسا قریه از بحرین بود. یک قریه بود مسلمان ها در اونجا محاصره بودن و تعداد بسیار محدودی داشتن، در همون جا یعنی کمتر از 40 نفر بودن، در همون جا نماز جمعه خدا ادا کردن. پس اصلی در اسلام دارد، لذا اصل در اسلام دارد، لذا رجوع اونها یعنی هیچ اشکالی در او نیست. لذا وقتی که به این فتوا دادن و از اصل مذهبی که به او گرایش داشتن بیرون شدن، اصل فتوای مذهب، گفتن احتیاطاً نماز ظهر هم بخواند، اما این احتیاط اصل در شریعت و دلیل خاصه ندارد، نمی شود که مردم را به این ملزم ساخت. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که آیا کسی که به جای الله بگوید خدا، این کلمه یعنی گفتن خدا شرک است یا نه؟ و گفتن کلمه حضرت یعنی چه؟ کلمه خدا معنای کلمه رب در عربی هست. رب العالمین، خدای جهانیان. به معنای رب که در عربی به معنای تربیتگر برای الله تبارک و تعالی هم استعمال میشه و برای غیر الله تبارک و تعالی رب البیت، رب المنزل، کما ربیانی صغیرا، و برای الله تبارک و تعالی ربوبیت عام و تامی که برای شامل همه بشریت و شامل همه انواع تربیت بوده باشد، برای خاصه الله تبارک و تعالی است. زمانی که به معنای ویژه از او بوده باشد، برای غیر الله تبارک و تعالی چنین معنای اراده چنین معنا کفر و شرک است. اما در ذات خود یعنی رب در نصوص شرعی برای الله تبارک و تعالی هم استعمال شده و برای غیر الله تبارک و تعالی هم استعمال شده، اما هر با تفاوت‌های اراده مرادشان. قسمی که در قرآن کریم درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده که بالمؤمنین رؤوف رحیم، و با میمان ها و در برابر مسلمان ها رؤوف و مهربان و نرم دل هستند. و همچنین درباره الله تبارک و تعالی آمده الرؤوف یکی از نام های الله تبارک و تعالی است، رحیم بسم الله الرحمن الرحیم از نام های الله تبارک و تعالی است، ولی استعمال او برای الله تبارک و تعالی با معنای کمال خود است و برای از او با جزوی اشتراک لفظی که دارد در اینجا که مهربانی که در او، وصف مهربانی که در او هست.
پس وقتی که از اسمای خاصه الله تبارک و تعالی نبود، استعمال جایز تعدد استعمال او برای الله تبارک و تعالی با معنای مراد برای الله تبارک و تعالی و برای غیر الله تبارک و تعالی با معنای مراد برای از اونها جایز هست، مگر لفظ الله و لفظ رحمان گفتن که بعد دیگه استعمال. بعضی اسمای دیگری هم وجود دارد که برای الله تعالی چون خالق و این و اسمای دیگری هست که بعد دیگه برای غیر الله تبارک و تعالی هم استعمالش معنا شده، منتها اون تعمیمی که احیانا گفته شده با اصل خود نمی باشد. خب مثلا اما کلمه خدا پس استعمالش برای الله تبارک و تعالی و برای غیر الله تبارک و تعالی معادل کلمه رب هیچ اشکالی ندارد و این بسیاری از انسان‌های و مسلمان‌های غیر عرب که وابسته به زبان‌های متعددی هستند این را استعمال میکنن و هر یکی از زبان‌ها کلمه‌ای دارد که معادل کلمه رب برای الله تبارک و تعالی استعمال کردند و میکنند و علمای اسلام از صدر اسلام تا به این وقت‌هایی که یک ناآگاهانه به وجود آمدن هیچ نوع اعتراضی نگرفتن، بلکه در شرح سنه لالکایی سنه امام عبدالله ابن امام احمد ابن حنبل رحمه الله و دیگر کتابها از عبدالله ابن مبارک رحمه الله تعالی روایت شده که یعنی عبدالله ابن مبارک که شاگرد امام مالک رحمه الله تعالی و هم زمانه از او 181 وفاتش هست و از بزرگترین امامان اهل سنت هست. از او کسی پرسید که آیا نابینایی بود، پرسید که آیا در روز قیامت ما الله تبارک و تعالی را دیده، خدا را دیده میتوانم؟ میتوان در روز قیامت خدا را میتوان دید؟ الله تبارک گفت که بله. گفت که با چی؟ گفت با این دو چشمی نابینایی که داری، با همین دو چشم که در اون روز بینا میباشند و تو الله تبارک و تعالی را میبینی. کلمه خدا را برای کلمه خدا را استعمال کرد و هیچ نوع انکار از هیچ یک از علما نشد و از در استعمال از در مجلس اسحاق بن راهویه رحمه الله و دیگر علما هم وارد شده. هیچ نوع اشکالی در این وجود ندارد و این یک فتنه ای است که از ناآگاهی به اصل مقاصد شرعی و حکمتی که در اینجا است از بعضی از طلبه علم و بعضی از نوآوران علمی زبان زده عام شده و در بعضی جاها راه اندازی شده. امیدوار هستم که اینها حقیقت را درک بکنن و یعنی در اینجا این موضوع را اصلاح بکنن، به جای که فکر خدا اصلاح بکنن به جای اینکه در اینجا فتنه دیگری را راه اندازی کنن. و کلمه حضرت گفتنش کلمه حضرت اگر به معنای همه جا حاضر و ناظر بوده باشد، به معنای حاضر، یعنی از الفاظی است که استعمال او در شریعت هیچ وجوده ندارد. اما مرادی از اونها اگر یک کلمه تعظیم عام هست، باز هم به اساس که گروه از اهل انحراف را استعمال میکنن باید که استعمال نشود و خودداری شود، چون که بسیاری از مثلا بریلوی ها و بعضی ها را استعمال میکنن به معنای همه جا حاضر و ناظر که قسم در قرآن کریم آمد ان الله علی کل شیء شهید. این از اوصاف خاصه الله تبارک و تعالی هست که برای هیچ کسی دیگری اطلاق نمیشه که همه جا حضوری همه جا داشته باشد، همه جا حاضر و ناظر بوده باشد. این اطلاق یا که وصف بر دیگر شخصی دادن یا از جمله شرک به شمار می رود و شرکی اکبر. لذا چی به پیغمبر باشد چی به غیر پیغمبر با اراده این معنا جرمی بزرگی هست. اما اگر کلمه تعظیم عامی بوده باشد و این معنا هیچ مراد نبوده باشد، قسمی که در استعمال اکثری ها هست، باز هم اجتناب او بهتر هست، چون این مورد استعمالی وجود قسمی که نبی الله تبارک و تعالی در قرآن کریم صحابه کرام منع کرد که راعینا، از استعمال کلمه راعینا گفت راعینا یعنی پیامبر ما را مراعات کرد. الله تبارک و تعالی گفت که این یهود برای معنای فاسد دیگر استعمال میکنن، لیم بیل سینتهم، زبانهای خدا کج ساخته به معنای چوپان و از کلمه توهین در مقابل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله استعمال میکنن، اگرچه در زبان در ادبیات زبان معنای درستی را داره، هیچ اشکالی ندارد. اما چون اونها استعمال نادرستی برای کلمه دارند، پس شما خودداری کنید که
وسیله برای ترویج این لفظ اونها نباشه، ولکن وقول انظرنا، و بگویید که وقول انظرنا بجای کلمه که ما را مورد نظر داشته باش، ما را مشکلات ما را و وضعیت ما را هم در نظر داشته باش. یعنی بجای اون کلمه این کلمه بدیل او را استعمال بکنه. این نوعی از فرهنگ سازی در اسلام هست و مبارزه فرهنگی یا که مبارزه جنگ واژه ها گفته می شود که فعلا از دموکراسی و نوگرا و نمیدانم چی و چی و چیران همه واژه های باطل غیر مسلمان ها را وارد ساختن. این چیزی از اون هست که تربیه برای مسلمان ها و راهنمایی برای مسلمان ها که در جنگ واژه ها نیست شما آگاهانه پیش بروید تا اینکه وسیله برای ترویج واژه های غیر شرعی با معانی خود ساخته خود نشوید. در نهایت دموکراسی همون دموکراسی کفری غرب هست، نه دموکراسی بافته این و آن که خواستن با از طریق او خود نزدیک بسازن با محوری از اونها یا با افکاری اونها که دعوت با اونها با از این طریق برسانن. نه، از طریق پذیرشی با اونها دعوت پیش نمیره، بلکه باید که با ثبات بود و واژه ها را باید دور راند و واژه های بدیل. ما در آزادی اسلامی داریم، حقوق عامه داریم، تمام چیزهایی که هست در اسلام هست الفاظ بدیل اسلامی استعمال شود و هیچ لفظی چی از دموکراسی چی از جمهوریت و غیره استعمالش در اساس اسلام با تعدیلاتی خود ساخته روان است. چی بلکه در اینجا در حالی که هیچ اصلی در واژه های اسلامی ندارد، اونجا الله تبارک تعالی ما را راهنمایی کرد که واژه‌ای که در زبان خودتان در زبان قرآن، یعنی گفت همون لفظ هم به کار نبرید، بله همون لفظ اونها برای به هدف شوم استعمال میکنن تا اینکه باعث ترویج اون لفظی اونها نشود و برای از اونها موقف سازی برای از اونها نکنن. شما از او خودداری کنه از لفظی درسته که اونها معنای اراده قرار. پس چی رسد به این که ما واژه های دموکراسی و نمیدانم لیبرالیستی و غیره که اونها است با معناهای خود ساخته خود استعمال بکنیم. درست. جزاکم الله خیر، خسته نباشین. بابت توضیحات مفصلی که دادین در تمام زمینه‌ها و سوال‌ها تشکر میکنیم از شما. از بینندگان عزیز نیز تشکر میکنیم که تا این لحظه با ما بودن و از بینندگان درخواست میکنیم که ما را از دعای خیرشان محروم نکنند و نظراتی، پیشنهاداتی اگر در مورد برنامه، کیفیت برنامه و بهتر شدن برنامه نیز دارن ان شاءالله برای ما ارائه بدن. منتظر نظرات بینندگان هستیم و از طریق ایمیل برنامه میتونن بفرستن. و در اینجا هم به پایان برنامه رسیدیم. تا یک دیدار دیگر همه شما را به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نهر من فقه يتجلى بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا